بچه‌ها و نوجوانایی که هری پاتر می‌بینن یا در گذشته می‌دیدن میدونن که نامه دعوت به مدرسه جادوگری رو یه جغد میاره دم خونه. خیلی مثلا از سالها منتظر رسیدن اون جغد بودن، جغدی که حداقل برای من هیچ وقت نرسید. اما همون انتظار باعث شد که من عاشق جغدا بشم و همیشه دلم می‌خواست که یه جغد رو داشته باشم، تربیتش کنم و جغد دستی خودم باشه. و همین دلیل بود که رفتم توی اینترنت گشتم، بلاگایی که مرتبط با پرنده بودن رو پیدا کردم و به اون بلاگرها ایمیل دادم که چطوری میتونم یه جغد بخرم و تربیتش کنم. جوابایی که میگرفتم خیلی متفاوت بود. یکی مثلا بهم کلی فحش داده بود که چرا میخوای یه جغد از طبیعت بگیری اسیر کنی. توی یه ایمیل دیگه ازم پرسیده بود چقدر حاضری واسه این کار هزینه بکنی. اما بین ایمیل‌ها یه ایمیل بود که از همه جالب‌تر بود. به من گفته بود من بهت یاد میدم چطور یه جغد رو بگیری، چطور تربیتش کنی و چطور دستش کنی، اما یه شرط کوچیک داره و اون شرط اینه که بری توی طبیعت یه جغد رو پیدا بکنی، تماشاش کنی و بعد اگه دلت اومد بهت یاد میدم چجوری اسیرش بکنی. من این کارو کردم، کاری که میدونیم اسمش پرنده نگریه. بعد از اینکه من اون جغد رو تماشا کردم هیچ وقت دلم نیومد یه جغد رو نگه دارم و الان 10 ساله که یک پرنده نگرم و 10 سال از عمرمو صرف ترویج پرنده نگری و انجام این فعالیت بین مردم کردم. همین دیروز توی مسیر خونه به سر کارتون، سر کار تا فروشگاه یا فروشگاه به خونه، از کنار چند تا پرنده رد شدید؟ چند گونه پرنده رو دیدید؟ گنجشک، کلاغ، کبوتر، 3 گونه، 4 گونه؟ من میتونم شرط ببندم و میتونم بهتون قول بدم که شما همین دیروز حداقل از کنار 15 یا 20 گونه پرنده گذشتید. مثلا یکی از این پرنده ها سسک بیدیه، پرنده‌ای که چند سانتی متر از گنجشک کوچیک‌تره، اما وقتی که ما توی ایران می‌بینیمش، وقتی توی شهرمون می‌بینیمش، چند هزار کیلومتر از اروپا مهاجرت کرده تا رسیده به ایران و ایران ممکنه فقط یه پل ارتباطی براش باشه. انقدر این مهاجرت برای این پرنده کوچیک دشواره که نصف وزنش رو حین مهاجرت از دست میده. البته نصف وزنش یعنی فقط 7 یا 8 گرم. مهاجرتش که شروع میشه 15 گرمه. وقتی میرسه شده 7-8 گرم. پرنده فوق‌العاده‌ای واسه اینکه تماشاش کنید، نه؟ برای اینکه توی این مسیر گم نشه و بتونه جهتیابی بکنه از نور ستاره ها استفاده میکنه. میدان مغناطیسی زمین رو حس میکنه. حتی عوارض سطح زمین رو میشناسه و میدونه بعد از هر پوینت باید بره به کدوم نقطه. تمام اینها از پرنده‌ای که چند سانتی متر از گنجیش کوچیک‌تره. سسک بیدی تنها پرنده خارق‌العاده شهر ما نیست. توی همین شهر ما میتونیم دلیجه کوچیک رو ببینیم. پرنده‌ای که برای اینکه همسرش رو جذب کنه یا بهش اعلام وفاداری بکنه، طعمه بزرگی رو شکار میکنه و بهش تقدیم میکنه. توی همین شهر ما مینا داریم. پرنده‌ای که اگه یه موجودی بره سر لونش میتونه صدای پرنده‌های شکاری رو تقلید کنه تا اون موجود بترسه و فرار کنه. بلبل رو داریم، پرنده فوق‌العاده خوش‌آوازی که شب‌ها آواز میخونه که از سکوت شب استفاده کنه تا صداش رو بهتر به بقیه برسونه. ما تو این شهر میتونیم کوکو رو ببینیم، پرنده‌ای که برای اینکه جوجه‌هاش رو خودش بزرگ نکنه تو لونه پرنده‌های دیگه تخم گذاری میکنه. اینا فقط 4-5 گونه از پرنده‌های خارق‌العاده بود که میتونستیم ببینیم. فقط توی همین شهر انجمن آوایبون بیشتر از 180 گونه رو تصویر برداری کرده و میدونیم بیشتر از 180 گونه پرنده داریم. شما تو همین شهر شانس دیدن این همه پرنده رو دارید و از تماشاش البته که لذت میبرید. اما چرا از تماشای پرنده ها لذت میبریم؟ چرا وقتی میریم توی یه پارک برای پرنده ها غذا میریزیم؟ چرا وقتی یه جوجه پرنده رو میبینیم که از لونه افتاده هممون دوست داریم به یه نحوی بالاخره به این پرنده کمک کنیم؟ چرا تو روستاهای ما مردم میذارن رو سقف خونه هاشون لک لک ها لونه بسازن؟ این حس درونی ما و این تمایلی که ما به ارتباط با پرنده ها داریم ناشی از چیه؟ احتمالاً دلایل مختلفی روش موثره و احتمالاً پژوهش‌های زیادی روش باید انجام بشه. اما میدونیم یکی از این دلایل اینه که تماشای پرنده‌ها و تعامل با پرنده‌ها روی سلامت ما موثره. برای اینکه بتونیم این موضوع رو ثابت بکنیم، ما یه پژوهشی رو ترتیب دادیم. 85 نفر داوطلب رو آوردیم توی یک پژوهش. از اونها آزمون سلامت روان گرفتیم، افسردگی، اضطراب و استرسشون رو سنجیدیم. بعد از اون توی برنامه پژوهشیمون بهشون یاد دادیم پرنده نگری چیه و بعد یک نیم روز پرنده نگری رو به صورت عملی انجام دادن. بعد از اون ما دوباره اضطراب، افسردگی و استرسشون رو سنجیدیم و همونطور که توی نمودار میتونید ببینید دیدیم که فقط با آشنایی با پرنده نگری و نصف روز پرنده نگری میزان استرس، اضطراب و افسردگیشون به طور معناداری کاهش پیدا کرده و در واقع سلامت روان اونا بهبود پیدا کرده. اما چطور پرنده نگری یا تعامل با پرنده ها
باعث شده سلامت روانشون افزایش پیدا بکنه. مکانیسم این اثر چیه؟ احتمالاً راه‌های مختلفی هست. به طور مثال پرنده نگری شبیه به مدیتیشنه. زمانی که شما برای دیدن پرنده ها میرید توی طبیعت، تمام حواس شما درگیر تماشای پرنده هاست. گوشاتون تیزه که صدای پرنده رو بشنوید. با چشمتون دنبالش میگردید. برای چند دقیقه از تمام دغدغه هاتون جدا میشید و زندگیتون میشه تماشای پرنده ها. وقتی یه پرنده رو با دشواری تمام پیدا میکنید، وقتی ازش عکس میگیرید یا وقتی به دوستتون نشونش میدید، اعتماد به نفس شما افزایش پیدا میکنه. و زمانی که درگیر تماشای یه پرنده اید و میبینید اون پرنده مثل ما خمیازه میکشه، مثل ما حمام میکنه، وقتی که از خواب بیدار میشه عضلاتش رو کش میده، تمام اینا به شما نشون میده که ما تنها نیستیم. احساس تنهایی رو میتونه از ما بگیره و راههای دیگه‌ای که میتونه منجر به بهبود سلامت روان ما بشه. اما پرنده نگری فقط به بهبود سلامت ما نیست که کمک میکنه. پرنده نگری میتونه باعث افزایش سلامت پرنده ها هم حتی بشه. به چه صورت؟ شما هم از اون آدمایی هستین که وقتی تو اخبار خبر انقراض یه گونه رو میشنوید به این فکر میکنید که من چطور میتونم مؤثر باشم؟ من تو خونه‌ام نشستم و چطور میتونم کمک کنم حیونا منقرض نشن؟ راحت ترین کاری که میتونید بکنید تماشای پرنده هاست یا پرنده نگری. اما چطور این منجر میشه که پرنده ها حفظ بشن؟ نحوهی که ما در برخورد با هر گونه جانوری عمل میکنیم یا تو هر شرایط خاص طبیعی ریاکشن از خودمون نشون میدیم ناشی از دو چیزه: تجربه‌ای که نسبت به اون شرایط داریم و تجربه‌ای که نسبت به اون جانور داریم و دانشی که در موردش داریم. توی پرنده نگری با تماشای پرنده ها هر روز شما خاطرات قشنگتری رو میسازید توی ذهن خودتون در تعامل با پرنده ها. تجربه شما از تماس با پرنده ها و تماشای پرنده ها هر روز قشنگتر و زیباتر میشه. و از طرف دیگه ای برای اینکه از تماشای پرنده ها لذت بیشتری ببرید باید دانش خودتون رو در مورد طبیعت و پرنده ها بیشتر بکنید. افزایش دانش و تجربه شما باعث میشه که بهتر بدونید توی برخورد با گونه‌های جانوری یا توی طبیعت باید چطور رفتار کنید. بدیهیه که شما تجربه و دانشتون رو به اطرافیانتون منتقل میکنید. اول از همه به اعضای خانواده، به دوستای نزدیکتون. و این یه زنجیره میشه که همه ما کم کم یاد میگیریم که پرنده ها چقدر موجودات زیبایی هستند، چه تجربه های خارق العاده میتونیم باشون داشته باشیم و چه دانش هایی در موردشون وجود داره. بله دوستان من، پرنده نگری یه راه حل خیلی ساده است که میتونیم فقط با تماشای پرنده ها هم سلامت روان خودمون رو بهبود بدیم و هم بقای پرنده ها رو تو بلند مدت تضمین کنیم. مرسی.